شماره 15. فرشته مرگ. یک کاربر ردیت در حالی که در یک قبرستان در حال اجرای یک جلسه احضار ارواح بود، چیزی کاملا غیر منتظره رو ضبط میکنه. یک شکل سیاه به وضوح در میان درختها در دوردست حرکت میکنه. درست بعد از اینکه ارواح میگن شما همراه دارید. خیلی از نظردهندگان نوشتن که این شکل یک شنل سیاه بلند روی سرش داره. آیا ممکنه خود فرشته مرگ باشه؟ فرشته مرگ به عنوان یک شکل اسکلتی با ردای تیره و بلند و حمل یک داس بزرگ به تصویر کشیده شده. ریشه های این تصویر به نمایش های فرهنگی مرگ و تجسم مرگ برمیگرده. مفهوم مرگ به عنوان یک نیروی دارای شعور پیش از فرشته مرگ وجود داشت. فرهنگ‌های باستانی خدایان مرگ خودشون رو داشتن. برای یونانیان تاناتوس نماد مرگ آرام بود. یک موجود بالدار که نمایانگر مرگی بدون درد و رنج بود. تصاویر اولیه مرگ همیشه تیره و شیطانی نبودند. آنها به سادگی نمایانگر اجتناب ناپذیری مرگ بودند. این نماد پردازی تصویری قدرتمند و ترسناک از اجتناب ناپذیری مرگ ایجاد میکنه. آیا این میتونه واقعا نشونه ای از مرگ باشه؟ قبرستان به نظر جای مناسبی برای اونه. شماره 14. زرافه جن زده. کاربر اینستاگرام یاسیم 079 این ویدیو رو به اشتراک گذاشته که در اون یک حیوان عروسکی توسط چیزی مرموز تسخیر شده یا دستکاری میشه. احتمالاً یک جنه. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الله أكبر لا اله الا الله. بسیاری معتقدند که احتمالاً این یک جنه. جنها از آتش بیدود خلق شدند. باور بر اینه که در دنیای موازی با انسانها زندگی می کنند. در افسانه ها جنها اغلب با مکانهای دور افتاده یا متروکه مانند بیابان ها، خرابه ها و ساختمان های متروکه مرتبط هستند. آنها همچنین معروفند که در اشیایی مانند چراغ‌های قدیمی یا بطری‌ها زندگی می‌کنند. آیا یکی از اونها در این زرافه عروسکی ساکن شده؟ بسم الله الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الله أكبر. یک کاربر اینستاگرام می نویسه نباید به این مکانهای قدیمی و متروکه برید، زیرا اینها خونه بسیاری از جنها هستند. جنها ممکنه این ورود رو مزاحم تلقی کنن و میتونن به شما آسیب برسونن. این درسته. در بسیاری از فرهنگ ها باور بر اینه که جنها میتونن افراد رو تسخیر کنند و باعث ایجاد اختلال های جسمی و روحی شوند که گاهی برای اخراج اونها از جسم تسخیر شده نیاز به مراسم جنگیری هست. آیا این جن سعی داره این مرد رو تسخیر کنه؟ شاید. یا شاید قبلا این کار رو کرده. شماره 13.
موجودی در حیات پشتی. کاربر تیک تاک کریزی چان در حال ضبط یک ویدیو بود که وقتی به بیرون نگاه کرد یک چیز مشکوک رو میبینه. وقتی دوربینش رو چرخوند این رو ثبت کرد. اون به سرعت و با وحشت به طبقه پایین میدوه تا بره پیش همسرش. تنها این 2 نفر تو خونه هستن. یک موجود از پشت یک درخت سرک میکشه. بسیاری از کاربران نوشتن که ما نتونستیم این موجود رو ببینیم، اما کسانی هستند که اون رو دیدن و کاملا وحشت زده شدن. به وضوح کسی اونها رو زیر نظر داره. یک کاربر دیگه نوشته هیچ تردیدی نیست که هیچ کس نباید چنین وحشتی رو تجربه کنه، اما یک سوال واقعی، چه کسی عمدن داخل جنگل زندگی میکنه؟ شماره 12. شبحی همچون بخار. یک کاربر ردیت از انگلستان تصویری رو به اشتراک گذاشته که چیز عجیبی داخلشه. یه سریا فکر میکنن که این یک روح یک حیوان یا یک انسانه و بعضیا در نظرات میگن که این هر چی که هست به آرامی در نزدیکی زمین در حال دویدنه. یک کاربر دیگه نوشته این تصویر برای من آشناست. من هم چیزی شبیه به این رو دیدم به همراه 7 شاهد دیگر در ویسکانسین در یک کمپ پیشاهنگی روی زمینی که قبلا قبرستان بومیان بوده. این پدیده از مه ناشی از یک آبپاش شکل گرفت. برای چند لحظه ایستاد و سپس حدود 30 تا 40 یارد به سمت جنگل دوید. کاربر اصلی پست نوشته که والدینش 15 سال پیش به همین پارک رفتن و ادعا میکنن که چیزی مانند یک دایناسور کوچک در نزدیکی درختها در حال خزیدن یا دویدن دیدن. در حالی که برخی معتقدند این بخار یا دوده، دیگران نظریه های عمیق‌تر ماورایی ارائه میدن. اونا ادعا میکنن این یک استتار بیگانگانه که باعث میشه مغز انسان آنچه را که میبینه ویرایش کنه. اون مینویسه آنچه میبینم شبیه به یک سربازه که در تلاش به سمت امنیت حرکت کنه. آیا در این منطقه در زمان جنگ جهانی اول یا دوم نبردی رخ داده؟ با توجه به مکان و ظاهر این تصویر مه‌آلود این نظریه میتونه به واقعیت نزدیک باشه. شماره 11. روح در سالن لیل. کالیکو قوستون یک نقطه تاریخی جذابه در صحرای مجاور در کالیفرنیای جنوبی که در سال 1881 در زمان بزرگترین کشف نقره تأسیس شد. این شهر به سرعت به یک شهر معدنی شلوغ تبدیل شد با بیش از 500 معدن و تولید میلیون ها دلار نقره و شامل یک مدرسه، دفتر پست، فروشگاه عمومی و چندین سالن بود. کاربر ردیت آجر لوبین ویدیویی رو به اشتراک گذاشته که نشون میده تمام معدنچیان اینجا رو ترک نکردن. یک سایه در بازتاب شیشه پنجره حرکت میکنه. کاربر دیگه ای معتقد نیست که این یک روح باشه. اون میگه به نظر میرسه که این یک پنجره از یک خونه دیگه است و احتمالاً این یک انسانه. دیگران هم موافقن که این احتمالاً یک کارمنده که در حال بستن مغازشه. اما نویسنده پست پاسخ میده این فکر من هم بود. روز بعد رفتم از بارمن پرسیدم و به من گفته شد که اونها در ساعت 5:30 بعد از ظهر میبندن و هیچ کس بعد از اونها وارد نمیشه.
کارمندان میدونن که فعالیت‌های بعد از ساعت کاری وجود داره و خیلی زودتر از شروع اونها این فعالیت‌ها تموم میشن. سالن لیل یکی از ساختمان‌های اصلی شهره و به عنوان یک نقطه داغ برای فعالیت‌های روحی شناخته میشه. نقاط سرد، صداهای عجیب و حرکت‌های غیر قابل توضیح اشیا در این سالن گزارش شده. مشتریان و کارکنان نیز گزارش دادند که سایه‌ای رو دیدن که به عنوان روح لیل مالک سابق سالن شناخته میشه. این روح معمولاً در ناحیه بار یا نشسته بر روی یکی از میزها دیده شده. آیا این لیله یا فقط یک انسان دیگه است که در حال پرسه زدنه؟ متاسفانه هرگز نخواهیم دونست. شماره 10. پاتروال روح زده. کاربر ردیت براس نینیا در حال گشتزنی توی یک خونه که ادعا شده روح زده است در آشویل کارولینای شمالی بود که چیزی شنید که موهاش رو سیخ میکنه. در حین بازرسی از زیر زمین اون متوجه نوری شد که باید خاموش می بود. وقتی که برای خاموش کردن اون به سمت چراغ حرکت کرد، چراغ به طرز هشدار دهنده‌ای شروع به چشمک زدن کرد. در همون لحظه صدای قدم‌ها و جابجایی مبلمان از طبقه بالا به وضوح شنیده میشه. Okay, it straight up sounds like there's somebody upstairs and there's nobody here. آیا اون رو میشنوید؟ کسانی در قسمت نظرات نوشتن که اونها رو شنیدن. یک کاربر نوشته صدای حرکت مبلمان به وضوح شنیده میشه. این واقعا ترسناکه. من اگر اونجا بودم دچار حمله قلبی میشدم. در زمان ضبط این فیلم نویسنده شبها 3 بار در املاک قرن 20 معروف به زلاندیا هاوس گشتزنی می‌کرده. هر بازدید با احساس غیر قابل انکار از حضور یک روح ثبت می‌شد. قبل از اینکه اونجا رو ترک کنه اغلب متوجه می‌شد آلارم نمیتونه بدون درخواست اجازه از هلن دوباره تنظیم بشه. هلن یکی از ساکنان سابق در یک آتش سوزی ویرانگر نوزادش رو از دست داد و در حال غم زیاد به زندگی خودش پایان داد. اون خودش رو از پلی به نام هلن بریج آویزون کرد. آیا ما صدای قدم‌های هلن رو میشنویم؟ فقط میتونیم حدس بزنیم. شماره 9. چیزی در خانه. کاشفان مکانهای متروکه اغلب با تجربه‌هایی روبرو میشوند که هرگز انتظارش رو ندارند. کاربر ردیت به نام ایساک بوچارد یک ویدیو از جستجوی خواهرش در یک مکان متروکه به اشتراک گذاشته و میگه که اون از طریق پنجره چیزی رو مشاهده کرده. توجه کنید به درگاه ورودی. چیزی به نظر میرسه که در درگاه حرکت میکنه، اما مشخص نیست که دقیقاً چیه. این موضوع در نظرات باعث بحث‌های زیادی شده. بعضیا فکر میکنن که این یک بیخانمانه، اما یه سریای دیگه چیز متفاوتی میبینن. یک کاربر نوشته شما این ویدیو رو از طریق یک پنجره کثیف فیلم برداری کردید و یکی دیگه بهش پاسخ میده چطور ممکنه این یک لکه باشه یا انعکاس یک قطره بارون خشک شده بر روی شیشه ولی به طور مستقل و سریعتر از حرکت دوربین حرکت کنه. اون اضافه میکنه که شاید ویدیو ویرایش شده اما واقعا اونجا هست.
بعد از تماشای نسخه آهسته شده فیلم بسیاری توافق میکنند که احتمالاً فقط یک لکه یا خط بر روی شیشه است. با این حال هنوز هم نیاز به یک نگاه دوباره داره. شماره 8. روح در حالت شناور. کاربر ردیت سرکادان ویدیویی از مادر بزرگش به اشتراک میذاره که در اون چیز عجیبی در پس زمینه مشاهده میشه. به شانه اون دقت کنید. نویسنده اصلی نوشته یک شکل نیمه شفاف به نظر میرسه که در حال عبوره. اون مینویسه که این ویدیو از یک عکس گرفته شده که در دسامبر 2019 با آیپد ضبط شده. زن در عکس فوت کرده و دخترش آیپد رو به ارث برده. هنگامی که اون به مرور عکس ها میپردازه این ویدیو جالب رو پیدا میکنه. مردی که در پس زمین است به عنوان شوهر زن شناسایی شده که 1 سال پیش از تاریخ عکس فوت کرده بوده و توی این خونه به مدت 6 تا 8 ماه زندگی کرده بوده. اون اضافه میکنه که در این فیلم یک بازی آرکید در پس زمینه دیده میشه که این خانواده پس از فوت شوهر این زن اون رو خریدن و این جزئیات ترسناکتری رو از این فیلم به تصویر میکشه. فیلمی که پس از مرگ شوهر گرفته شده ولی شوهر در اون حضور مرموزی داره. در حالی که برخی از کامنت ها احساس ترس میکنن، دیگران به نواقص اشاره میکنن. اونا پیشنهاد میکنن که با دقت نگاه کنید و درست قبل از عبور روح یک شکل جامد و غیر شفاف از دست و پیراهن اون وجود داره که نشون میده تصویر روحی یک پس زمینه است. اگر به چشمای این زن توجه کنید وقتی که پلک میزنن لحظه‌ای وجود داره که چشمانش هم باز و هم بسته است که نشون میده یک پوشش ناهماهنگ عکس اتفاق افتاده. نتیجه گیری اینه که این ویدیو روی یک ویدیو دیگه یا یک عکس دیگه قرار گرفته و روح بودن مرد رو ایجاد کرده. کاربر دیگه ای نوشته وقتی این ویدیو رو به صورت حرفه‌ای بررسی کنید میتونید مطمئن باشید که این محصول قرار دادن 2 ویدیو روی هم دیگه است. نظر شما چیه؟ شماره 7. روح آشپزخانه. آیا ارواح فکر میکنن که هنوز زنده هن؟ کاربر ردیت نادوک فورال ویدیوی ترسناکی رو از آشپزخونه تسخیر شده همکارش به اشتراک گذاشته. به صدای وحشتناک گوش کنید. به نظر میرسه که صدا میگه چرا نمیتوانم بمیرم یا چرا فرانک نمیتواند بمیرد. بعضیا میگن ممکنه هک دوربین امنیتی باشه. یه سریا فکر میکنن صدا الکترونیکی به نظر میرسه. اما صاحب ویدیو میگه که همکارش تو خونش اتفاقات عجیبی داشته. پرسش درباره اینکه چرا برخی از ارواح به نظر نمیرسه که قادر به مردن یا عبور به زندگی پس از مرگ باشن بسیاری از کامنت ها رو جلب کرده. ممکنه یک روح مسائل حل نشده یا کارهای ناتمامی در دنیای مادی داشته باشه و به دلیل پیوندهای عاطفی قوی یا حوادث آسیبزای پیش از مرگ به مکان، شی یا شخص خاصی متصل شده باشه. برای مثال یک روح ممکن است در خانه‌ای که در آن زندگی کرده یا مرده باقی بمونه و تلاش کنه پیام بفرسته، توجه بخواد یا از عزیزانش محافظت کنه. تا زمانی که این مسائل حل نشن روح نمیتونه آرامش پیدا کنه. چیز دیگه‌ای که برخی از محققان و علاقه‌مندان به پدیده‌های ماورایی معتقدن اینه که انرژی‌های شدید میتونن بر محیط تأثیر بذارن و نوعی تسخیر باقی مانده ایجاد کنن.
این روح در حال صحبت درباره خودشه یا دیگری؟ این سوال اصلیه. شماره 6. گاراژ تسخیر شده. یوتیوبر الویس یک تصویری رو از دوربین‌های مداربسته گاراژش به اشتراک گذاشته که توی اون صداهایی رو میشنوه. آیا ارواح وجود دارن؟ در اولین کلیپ یک آهنگ از دوربین شنیده میشه، اما زمانی که وارد گاراژ میشه چیزی نمیشنوه. بعدن دوربین صداهای دیگری رو ثبت میکنه. این بار به نظر میرسه که توپ‌های بیلیارد در حال حرکت هستن. چراغ به طور خودکار روشن میشه و صدا میگه سکوت. تمام اینها به معما اضافه میشن. در کلیپ دیگری دوربین دوباره به این صداها حساس میشه. یک موجود شبیه به روح به نظر میرسه که توی این کلیپ در حال شناور شدنه. سپس دوباره ساعت 1 صبح، مدتی پس از صداهای توپ بیلیارد، حرکتی شناسایی میشه و به نظر میرسه که 2 جین از اورب‌های کوچک از سقف پایین میان. این اورب‌ها مستقیما به سمت دوربین منحرف میشن. بعد از این دوباره صدایی ضبط میشه. اون معتقده که صدا میگه آیا هنوز باردار هستید؟ سپس یک قرقر خیلی ضعیف و پس از اون یک سوت شنیده میشه. یک یوتیوبر نوشته من فکر میکنم شما بیش از چند روح در آنجا دارید. شاید یک درگاه. اعتقاد بر این است که درگاه‌های روحی در مناطقی از انرژی بالا یا نقاط نازک بین دنیای مادی و بعد روحی باز میشن که معمولاً به دلیل یک گرداب انرژیه. این نقاط ممکنه گرمتر یا سردتر از اطراف خودشون احساس بشن، یا مردم ممکنه تغییر ملموسی در جو هنگام نزدیک شدن به یک درگاه احساس کنند. این درگاه‌ها معمولاً در خانه‌هایی با تاریخچه طولانی از ساکنان یافت میشن و همچنین میتونن به ویژگی‌های ژئولوژیکی طبیعی مانند خطوط زمین یا منابع آبی مرتبط باشن که به نظر میرسه انرژی روحی رو تقویت میکنن. اونها ممکنه به دلیل اهمیت تاریخی مکان، حوادث غمگینی که تو اونجا ممکنه اتفاق افتاده باشه یا حتی تمرینات روحی مانند تخته احضار یا مراسم جادوگری باز بشن. این مکانها به طور قطع به نظر میرسه که انرژی قابل توجهی در اونها در حال چرخشه. نظر شما چیه؟ آیا این کاملا ماوراییه یا ممکنه توضیح دیگری وجود داشته باشه؟ شماره 5. اشکال در ماتریکس. یک کاربر تیک تاک ویدیویی رو به اشتراک گذاشته که از نظر خودش ترسناکه. So
I've just had a glitch in the matrix. I see people talk about this on TikTok all the time. I've never experienced it, but I need to show you guys. So I was just putting something away on the tabletop, and I saw this, and I thought, oh no, have I broken my phone? بالهای پروانه بر روی قاب تلفن باید آسیب دیده باشند، اما هر 4 بال اون دست نخورده است. پروانه آسیب ندیده و به طور کامل تشکیل شده. پس چه خبره؟ This is my only case. Is that not the weirdest thing ever? Like, I don't understand. What is happening? I know it seems really minor, but it's really, really weird. It's freaked me out. با فرض اینکه این زن 2 تا عکس پروانه نداره، قابل درکه چرا اون معتقده که این اشکال در ماتریکسه. این قطعه به عنوان یک ناهنجاری به چشم میاد. شاید این قطعه اضافی به طور تصادفی تو هنگام بسته‌بندی وارد شده، اما این احتمال کمه با توجه به اینکه وضعیت محصول کاملا رو به راهه. برای کسانی که به ایده واقعیت شبیه سازی شده اعتقاد دارند، این ناهماهنگی ها میتونن به عنوان خطاها یا سهلنگاری ها در برنامه نویسی شبیه سازی دیده بشن. مانند یک برنامه کامپیوتری که یک باگ جداگانه ممکنه نتیجه‌ای غیر منتظره ایجاد بکنه. یک اشکال در ماتریکس میتونه باعث بشه یک قطعه اضافی و آسیب دیده در کنار محصول سالم شما به چشم بیاد. آیا توضیح دیگه ای دارید؟ یا آیا ما دچار اشکال شدیم؟ شماره 4. فعالیت فراتبیعی. کاربر ردیت بابی 2785 یک سری کلیپ از رخ دادن فعالیت‌های فراتبیعی توی خونش به اشتراک گذاشته. به پارچه‌ای که روی صندلی آویزونه توجه کنید. پارچه به طرز غیرقابل توضیحی حرکت میکنه. دوباره نگاه کنید. اون میگه که این سگ باعث حرکت پارچه نشده. تصویر تاریک کنار پای صندلیه سگ بولداگ اونهاست. اگر این سگ از روی صندلی میپرید، پارچه اصلی روی کوسن باید حرکت میکرد، اما تنها قسمتی از اون که روی دسته صندلیه میفته. کلیپ دیگری در ادامه میاد که این بار حتی گیج کننده تره. یک ایستگاه داک برای تلفن وجود داره که وقتی در حال شارژه به رنگ آبی در میاد. اون میگه چراغ نشانگر به شدت روشن شد که هرگز این گونه نبود. گاهی اوقات حتی زمانی که تلفن تو ایستگاه داک نیست، چراغ برای چند ثانیه آبی میشه و این موضوع 5 یا 6 بار تکرار میشه. در حالی که بعضیا ممکنه بگن که این فقط یک مشکل فنی با دستگاه تلفنه، وقایع عجیب دیگر که توی خونه اون اتفاق میفته فرضیه فراتبیعی بودن رو تقویت میکنه. بسیاری در قسمت نظرات میگن که شلوغی داخل اتاق مشکل واقعیه و پیشنهاد میدن که اگر این مشکل فراتبیعیه، اول باید اتاق رو مرتب کنید. یک کاربر ردیت تخصص خودش رو در تحقیقات فراتبیعی به اشتراک میذاره. اون میگه در روزهای اول تیم ما پیش از انجام بازرسی‌ها به خانه ادعا شده که فعالیت دارن میرفت و تعدادی از اونها شلوغ بودن و برخی از اونها بدتر از بقیه بودن. یکی از شرایط ما برای بررسی شامل مرتب سازی کامل و یک دوره 1 ماه بعد از اون بود که مستاجر یا مالک هر گونه فعالیتی رو اگر مشاهده کنند به ما اطلاع بدن. و جالبه که اکثر ادعاها بعد از مرتب سازی به طور کامل حذف میشد، به استثنای چند مورد. پس میشه نتیجه گیری کرد شاید فعالیت در محیط‌های شلوغ زیاد به چشم میخوره، اما به راحتی میتونن یک عامل طبیعی داشته باشن. اون اضافه میکنه که برخی نظریه ها درباره ارواح پیشنهاد میدن که این پدیده ممکنه به انتقال ذهنی که به طور ناخودآگاه توسط اعضای خانواده تولید میشن مرتبط باشن. گزارش های زیادی نشون میده که کسانی که ممکن است مسئول این فعالیت ها باشن به دلیل عوامل مختلف تحت استرس شدید بودن. ممکنه با حل مسائل و کاهش استرس از طریق مرتب سازی فعالیت ارواح کاهش یا به طور کلی متوقف بشه.
آیا این حرکت میتونه توسط امواج ذهنی ناشی از استرس ایجاد شده باشه؟ یا شاید موجودات فراتبیعی به انرژی جمع شده جذب میشن؟ تصمیم با شماست. شماره 3. حرکت قاب‌ها. یک کاربر ردیت تجربیات بسیار عجیبی از فعالیت‌های فراتبیعی در آپارتمان خودش داشته و یک سری از کلیپ‌ها رو در این مورد به اشتراک میذاره که نشون میده چطوری قاب‌های دیواری در حال حرکت هستن. اون توضیح میده که با 2 هم اتاقی در یک آپارتمان زندگی میکرده و به سرعت متوجه شده که هیچ چیزی روی دیوارها ثابت نمیمونه. پوسترها، تصاویر، عکس‌ها، چسب‌های نواری که روی دیوار بودن و موارد مشابه همه شب‌ها از دیوار می‌افتادن و اغلب به صورت ناگهانی سقوط می‌کردن و همه رو می‌ترسوندن. با توجه به سن و عایق بندی ضعیف ساختمون، اونها ابتدا فکر میکنن که جریانهای هوا یا تغییرات دما باعث این مشکل شده و چسبهای نواری و چیزهای دیگه‌ای که رو دیوار چسبیده جدا میشن. به پیشنهاد یک دوست عکاس، اونها تصمیم به قاب کردن و آویزون کردن اونها با استفاده از میخ گرفتن. اولین شب بعد از نصب هر 2 قاب از دیوار افتادن و اونها رو بیدار کردن. یکی از قاب‌ها حتی به اندازه‌ای محکم به یک میز برخورد کرد که سوراخی به جا گذاشت. این اتفاق شب بعد نیز تکرار شد. در یک شب یکی از هم اتاقی‌ها در حالی که دوستش بیرون بوده تصمیم به فیلم برداری از این پدیده میکنه. اون متوجه میشه که قاب عکس آبی به طور کج آویزون شده. تصویر به طور ملایم شروع به حرکت کرد. اون میخواست فیلم برداری کنه که این صحنه رو ثبت کرد. This is our vent test. We have about a minute until the heat's supposed to cycle on. We're going to see if that does anything to move the picture frame. این اتفاق واقعا غیر قابل توضیح بود. چه چیزی میتونه باعث این اتفاقات بشه؟ شماره 2. هیولای ترسناک. یک کاربر اینستاگرام کلیپی از چیزی در انباری که احتمالاً نباید به اون وارد شوید به اشتراک گذاشته که میتونه بدترین کابوس اون باشه. این صدای قررش به اندازه کافی ترسناکه، اما چیزی که ممکنه در تاریکی از دست داده باشید حتی ترسناک تره. دوباره نگاه کنید. یک کریپتید در حال کمینه. آیا یک اسکین واکره؟ بسیاری از مردم گفتن که این یک ریکه. نظر شما چیه؟ ریک ها به عنوان انسان های لاغر، قد بلند، پوست رنگ پریده، بدون مو و با چنگال های تیز و چشمان بزرگ و توخالی توصیف میشن. اونها به خاطر حالت های شیطانی و شکارچی بودن خودشون شناخته میشن.
نقاط مشاهده شدن ریگ ها معمولاً شامل لبه های تخت خواب یا در گوشه های تاریکه که به قربانیان خودشون نگاه میکنند قبل از حمله. این موجود به خاطر سکوت نگران کننده و حرکات ناگهانی و خشنش شناخته شده. یا شاید این یک اسکین واکر باشه. اونها در جوامع بومیان آمریکایی به شدت ترسناک هستند و دیدار با اونها با رویدادهای ماورالطبیعه و شوم مرتبطه. در واقع این موجود به نظر میرسه که میتونه هر کدوم از این موجودات باشه. تنها چیزی که میتونیم مطمئن باشیم اینه که با اون صدا قطعاً انسان نیست. شماره 1. موجود عجیب. یک کاربر اینستاگرام چیزی رو به اشتراک گذاشته و کاملاً در تعجبه. برخی میگن که این یک ماهی قورباغه‌ایه، برخی دیگه باور دارن که این یک بچه آکوامنه و برخی دیگه فکر میکنن این یک انیمیشنه. یک کاربر به طور خلاقانه‌ای مینویسه به نظر میرسه این یک ایگواناه که در آتش سوزی گرفتار شده. شما فکر میکنید این چیه؟ به نظر من این چیزیه که نمیتونید نادیده بگیرید.